یک غزل بسیار آشنا شروع میکنم که این غزل آقای ویجان قاسمی همشهری غربت شما آهنگ ساختن و خودشان و خانم هنگامک اجرا کردن. شب است و باز دل من بهانه میگیرد، شب است و باز دل من بهانه میگیرد، غم غریب دلم را نشانه میگیرد. هوای دیدن تو ای تولد خورشید تمام هستی من را شبانه میگیرد. بسیط خاطر من وقف یادهای تو باد که از حضور تو چشمم ترانه میگیرد. فضای آبی بودن ز نام تو لبریز، ز تو درخت امیدم جوانه میگیرد. اسیر چشم تو هستم فضای بودن من، بیا که بی تو دلم از زمانه میگیرد. رها مکن تو مرا ای بشارت خورشید که شب وجود مرا جاودانه میگیرد. اگر صدا نکنی سوی خویشتن بازم، سکوت شهر مرا ظالمانه میگیرد. مرا به نام بخوان، مرا به نام بخوان از نهایت از معراج، که شعرم از تو دم عاشقانه میگیرد. کجایی ای همه امید من نهان در تو، دلم برای کلامت بهانه میگیرد. و از دومین مجموعه شعری ما که غزل غریب غربت نام داره و بعد از یک وقفه چند ساله وقتی که به هلند مهاجر شدم چاپ شده از طرف مرکز تعاون افغانستان متا. شعر انتخاب میکنم به نام وطن. وطن به سلی که سرخ کرده ای تو گونه را، که جای پنج پنجهش شراره های آتش است. نه سرخی است این بر روی گونه های نازکت، غم است، غم ز خونفشانترین شبانه های بی کسی. بر روی دامن سپید صبح سرگذار و عاشقانه گریه کن، که قامت بلند ناله های تو ز کوی بی کسی کند عبور، و سر بنه بر روی شانه های من گذرگه غم و غرور. که هفت کوه صبر را به سجده آورد به پای تو صلابت هزار سالت. الا مهین ساکت و صبور، طناب انتظار شب به انتحار شب گسسته باد. دمی که سرخ گونهات بهار لاله آورد و عاشقان ناصبور. الا غمین پرغرور، مرا به روزهای تو بشارت است و در ره است بهار آبی حضور. طلوع شب ذکر نام پاک تو شکسته بود. و شعر دومی که از دفتر انتخاب میکنم به نام کوچه هست، مثنوی کوچه. ای شبان جاری، پیش از اینکه مثنوی بخوانم از جناب آقای عباب هم معذرت میخوایم و هم قدمشان ارج میگذارم. آقای فرمولی همچنان آرام آرام یادم میارم و آرام آرام تشکر از آمدنتان. ای شبان جاری بی منتها، دست های فتنه ساز پردغا، بامدادان کشته نیرنگتان، صبحگاهان خسته اندر چنگتان. ای تسلسل های ظلمت نورتان، ای صلای تیرگی ها سورتان. خستگی آواز می دارد زمین، آه بردارید از دست اژدر جبین.
روزگار شهر و یار داشتیم، آشیان بر شاخسار داشتیم، آشیان بر بلندای بهار